اسموتی که میخوام امروز درست بکنم یه ترکیب فوق‌العاده است برای این روزای گرم تابستونی. خرید سوپرمارکتیمو از مرکز خرید نزدیک خونمون امروز انجام میدم. خب سوپرمارکت های اصلی توی استرالیا کولز، وولورث و الدی هستن. البته آیجی هم هست ولی تعدادش به اندازه اون سه تا سوپرمارکت نیست. توی کوچکترین مرکز خریدای داخل سیدنی هم که میرید حداقل یکی یا دو تا از این سوپرمارکت ها رو داره که میشه ازشون خرید کرد. من الان اومدم داخل وولورث یه چند قلم جنس بردارم و اینم بستنی مورد علاقه من، بستنی پسته‌ای. موزا رو از قبل گذاشته بودم تو فریزر که یخ بزنه. اسپرسو، اون یه شات قهوه‌ای که از قبل درست کرده بودم و گذاشته بودم خنک شه. ترکیب کرمی خیلی خوش رنگ باحال. آماده است. فوق‌العاده است. بی‌نظیره. اگه از طعم نوشیدنیای خنک تابستونی که تکراری شدن برات خسته شدی، حتما این اسموتی رو امتحان کن.